بابا 10 تا فال گیر. اصلا شبیه خودمونم فال میگیرم. فال میخوان؟ فیلم هم نگیر. حالا ماشاءالله 7 تا بر 8 تا. حالا Постой. جای دیگه از آمانچن میراث سوال میگم زنده فایده نداره
هم داره بیلم حالا حافظ اینم به نیت شما بفرمایید نیت خودته اینم شاهد فاله کارخون نرم اینم به نیت شما بفرمایید این سر ترمت حافظ هرچی دستانی بریم همونجا ناراحت خوشحالیم نه داشته بخرم Thank you.